the name of Almighty Allah, who is the most merciful and the most compassionate, who is the creator of the creatures, who is the king of the kings. Hello dear students, I hope you're all doing well, safe and sound. Welcome to our new lesson. Grade 11, English book, Unit 4, Lesson 4, Part 2, page 56. به نام یاد خداوند بخشاینده و مهربان. السلام علیکم شاگردای عزیز، امیدوارم که خوب، جور، صحت و سلامت باشین. خوش آمدین به درس جدید ما شما. کتاب انگلیسی صنف 11 فصل 4 درس 4 بخش 2 صفحه 56 کتابتان. So, dear students, before we start our new lesson, let's review what we have studied in the previous lesson. شاگردان نهایت عزیز، قبل از اینکه بریم درس جدید خود آغاز کنیم، چه خوب است یک مرور کوتاه داشته باشیم به درس گذشته خود. In the previous lesson, dear students, we have studied one section, and that section was grammar. شاگردان نهایت عزیز، ما شما در درس گذشته یک بخش را آموختیم و او بخش grammar یا دستور زبان بود که ما شما خواندیم یاد گرفتیم. یک درس واقعا جالب بود. ما شما چگونه میتونستیم که who, which, that اینا رو چی کنیم؟ من حیث فعل، من حیث فاعل چی کنیم؟ استفاده کنیم. زمانی که ما شما who, which, that اینا را من حیث فاعل استفاده میکردیم و دوباره میخواستیم که را پس کنیم taking out which, who, that and who اینا را که دوباره ما شما میگرفتیم در subject چی میشد؟ verb ing میشد، اما در object که میخواستیم اینا رو بگیریم دوباره هیچ تغییرات نمی آمد. خب این بود درس گذشته ما شما کوتاه مرور کردیم. بیاین که موارد درس امروز خودم کوتاه مرور کنیم، ببینیم کدام بخش ها را در درس امروز قرار است که ما شما بخوانیم و یاد بگیریم. برای حمایت از ما چینل بیگم اکادمی را سابسکرایب کنید و سپس زنگوله را فشار دهید تا به تمام ویدیوهای درسی ما دسترسی داشته باشید و از آنها مستفید شوید. Dear students, in today's lesson we will study one section, and that section is also grammar. شاگردای نهایت عزیز، ما شما در درس امروز قرار است که یک بخش را بیاموزیم و بخش grammar یا دستور زبان است که با ادامه درس گذشته خود ما شما میخوانیم و یاد میگیریم. خب بچه، کارخانگی سپرده بودم بر شما. قبل از اینکه درس خود آغاز کنیم یک کارخانگی ها را میبینیم. کارخانگی دو سوال بود فکر کنم. یک مقاله گفته بودم راجع به قاره آسیا نوشته کنین و یک البته چند جمله هم گفته بودم که نوشته کنین تحت زمان حال کامل. باید دارم من حتما انجام دادین بچه ها. کتابچه کارخانگیتون باشه روی میز، ما امر قلم سرخ میایم و امضا میکنم و میبینیم. درست؟ فعلا قلم، پنسل، کتاب و کتابچه‌تان آماده بچه ها. متوجه درس باشین. صفحه 56 کتابتان است. با ادامه درس گذشته خود درس خود شروع میکنیم. خب عنوان ما شما باز هم بچه ها چی هست؟ grammar، دستور زبان. با ادامه درس قبلی خود شروع میکنیم. ببینین بچه ها چی گفته شده. پارت A یا می چارت A یا می باکس A گفته شده که remember، باید داشته باشین. when, which, who and that are subjects like this. زمانی که گفته which, who و that من حیث فاعل استفاده شدن یا فاعل جمله موشوم هستن، مثل از این جمله رو ببینین. Those are the trainees who study geography or who are the trainees that study geography. بچه ببینین گفته شده که اگر which, who, that یکی از اینا من حیث subject یا فاعل جمله موشوم باشن، مثل از این جمله گفته شده که او شاگردها چی هستن؟ او شاگردها یا دانش آموزا چی میکنن؟ Who study geography, that study geography. او شاگردها کی هستن؟ او شاگردها هستن که علم جغرافیا مطالعه میکنن و میخوانن و یاد میگیرن. درست؟ متوجه باشین بچه ها، زمانی که گفته which, who, that من حیث subject باشه مثل از این جملات چی میشه؟ We can shorten them like this. ما میتونیم که او جمله چی بسازیم؟ کوتاه بسازیم مثل از این جمله. مثل کدام جمله؟ دقت کنین. Those are the trainees studying geography. اصلا چی کردیم؟ who, that چی شد؟ امید شد یا حذف شد یا گرفته شد. بجاش چی علاوه شد؟ صرف verb
با ING تبدیل شد. study شد studying. Those are the trainees studying geography. او دانش آموزایی هستن که چی؟ علم جغرافیا چی میکنن؟ میخوانن و یاد میگیرن و مطالعه میکنن. خب بچه پیش میریم ببینیم چی گفته شده. گفته شده که in these three examples from your book, who and which are subjects. Shorten them the same way. خب بچه ما و شما در نخست مطالعه کردیم، خواندیم، یاد گرفتیم که چگونه میتونیم این جملات رو چی کنیم؟ شارتن یا کوتاه‌تر بسازیم یا کوتاه بسازیم. فعلا بر ما شما یک اکتیویتی داده شده، گفته شده که این سه مثال که در کتابتانه است who و which چی شده؟ من حیث سابجکت یا فاعل یا انجام دهنده فعل چی شده؟ به کار برده شده و بر ما شما گفته شده که چی کنین؟ اینا را مثل که در اگزمپل یا در مثال قبلی خود کتاب بر ما شما کوتاه کرده بودش، شما میگفته کوتاه کنین the same way، همون رقم. خب بیاین که کار کنیم. جمله اول ببینین بچه ها. گفته شده که a person who studies all the subjects passes the exam. یک شخصی که تمام مضامین را مطالعه میکنه و میخواند در امتحان چی میشه؟ کامیاب میشه یا میتونه امتحان را سپری کنه. این را ما شما چی میکنیم؟ کوتاه میسازیم مثل مثالی که کتاب بر ما شما کار کرده بود. نوشته میکنیم a person studying all the subjects passes the exam. یک شخصی که تمام مضامین را مطالعه میکنه و میخوانه چی میکنه؟ امتحان را هم سپری میکنه. متوجه شدین که چی شد؟ who حذف شد و studies شد studying. این رقم ما شما میتونیم کوتاه بسازیم. جمله بعد چه دقت کنین بچه ها. گفته شده که food which contains carbohydrates is usually cheaper than other food. گفته شده که غذاهایی که حاوی قند هست معمولا ارزانتر است نسبت به دیگه غذاها. این چی میکنیم ما شما؟ کوتاه میسازیم. میگیم که food containing carbohydrates is usually cheaper than other food. غذایی که حاوی قند است چی است؟ معمولا ارزانتر است نسبت به دیگر غذاها. جمله سوم دقت کنین بچه ها. بیاین که چی بسازیمش؟ کوتاه بسازیمش. Students who read newspaper get a lot of extra information. شاگردایی که دانش آموزایی که روزنامه میخوانن اونا چی میکنن؟ اونا معلومات زیادتر می داشته باشن. این رو چی میکنیم؟ کوتاه میسازیم. ببینین students reading هوش پاک میکنیم read میشه reading. Students reading newspaper get a lot of extra information. شاگردایی که دانش آموزایی که چی میخوانن؟ روزنامه میخوانن، اخبار میخوانن، اینا معلومات زیادتر کسب میکنن یا میداشته باشن. خب بچه ها چی بود؟ سه جمله بود که ما شما تکمیل کردیم. بریم به اکتیویتی بی ببینیم چی گفته شده. خب بچه ها گفته شده که remember when, which, who and that are objects like this. زمانی که which, who, that من حیث چی باشه؟ object باشه یا مفعول باشه. مثل ازی جمله رو دقت کنین. Cereals are a family of plants which we use for food that we use for food. حبوبات چی است؟ از فامیل نباتات است. درست؟ حبوبات از فامیل چی است؟ of plants از نباتات است. درست؟ که ما بر غذا استفاده میکنیم. That we use for food, which we use for food. گفته شده که اگر جمله ما شما این رقم باشه ما چی میکنیم؟ We can shorten them like this. ما میتونیم که کوتاه بسازیمش مثل از این جمله. کدام جمله؟ دقت کنین. Cereals are a family of plants we use for food. We use for food. Which, that هر دوش چی میشه؟ پاک میشه. حبوبات چی است؟ از جمله فامیل نباتات است که ما استفاده میکنیم به خاطر غذا. متوجه شدین بچه ها؟ اصلا در فعل ما شما مثل که در سابجکت تغییرات میامد ورب آینجی میشد اصلا تغییر نمیآید. پیش بریم ببینیم چی گفته شده. گفته شده که in these three sentences that is an object. Shorten them
the same way. بچه ها متوجه باشین. گفتش که در این سه مثال داداشته. در این سه مثال بچه ها that چی است؟ خودش object است. و بر ما شما گفتش که چی کنین؟ ایره کوتاه بسازین، مثل که کتاب بر ما شما کوتاه ساخته بود، به همین راه و روش. بیاین که کار کنیم. جمله اول دقت کنین بچه ها. The book that I borrowed from طارق has been very useful. کتاب را که ما از طارق چی کرده بودم؟ قرض گرفته بودم، بسیار مفید بود. چی میکنیم؟ ایره تبدیل میکنیم، کوتاه میسازیم. The book I borrowed from طارق has been very useful. کتاب را که ما از طارق قرض گرفته بودم، بسیار مفید بود. That پاک میشه اصلا. جمله دوم دقت کنین. The teacher that I need help from is the English teacher at our school. معلمی که ما با کمک ضرورت دارم معلم انگلیسی مکتب ما است. اینو چی میکنیم؟ کوتاه میسازیم. The teacher I need help from is the English teacher in our school. معلمی که ما ضرورت دارم با کمکش معلم انگلیسی مکتب ما است. That پاک شد بچه ها متوجه باشین. جمله سوم و آخرین جمله. The food that we eat is very important. غذایی را که ما نوش جان میکنیم بسیار مهم است. این را کوتاه میسازیم. That پاک میشه. نوشته میکنیم The food we eat is very important. غذایی را که ما نوش جان میکنیم، ما میخوریم، بسیار مهم است. خب شاگردان نهایت عزیز، این هم چی شد؟ سه جمله بود که ما شما چی کردیم؟ ایره کوتاه ساختیم. یک اکتیویتی دیگه داریم. ببینیم چی گفته شده. که از بچه ها تا این قسمت مشکل نداره، سوال پیش بریم، عالی است. دقت کنین بچه ها گفته شده که In these 6 sentences which, who and that are either subjects or objects. بچه ها گفته شده که در این 6 جمله which, who و that یایی که سابجکت هستن، فاعل هستن، یایی که object هستن یا مفعول هستن. بر ما شما گفته شده که first decide if they are subjects or objects. در نخست تصمیم بگیرین که آیا سابجکت هستن یا object، فاعل است یا مفعول. Then shorten them correctly. و سپس چی کنین؟ و سپس اینا را کوتاه بسازین به طور درست. خب متوجه باشین بچه ها، از جمله اول شروع میکنیم. جمله اول گفته که The human body is like a machine that is moving and working all the time. بدن انسان مثل یک ماشین است که همیشه وقت کار میکنه و حرکت میکنه تمام وقت. خب ما شما چی میکنیم؟ That من حیث object استفاده شده. اول را تصمیم میگیریم که object است یا subject. That من حیث object استفاده شده و ما شما امی that رو چی میکنیم؟ پاک میکنیم. میگیم The human body is like a machine is moving and working all the time. بدن انسان مثل یک ماشین است که همیشه وقت کار میکنه و حرکت میکنه. جمله دوم دقت کنین بچه ها. The part of the plant which we use for food is called grain. قسمت از نبات را که ما استفاده میکنیم به خاطر چی؟ به خاطر غذا، یعنی از او غذا تهیه میکنیم، او به نام چی است؟ به نام غلات. این تبدیل میکنیم بچه ها. متوجه باشین که which چی آمده؟ من حیث object. خب دقت کنین بچه ها، جمله دوم است. The part of the plant we use for food is called grain. قسمت از نبات را که ما من حیث غذا استفاده میکنیم به او گفته میشه غلات. جمله سوم. Food which contains carbohydrates is usually cheaper than the other food. غذاهایی که حاوی کربوهیدرات یا قند زیادتر هستند معمولاً ارزانتر است نسبت به دیگر غذاها. تکمیلش میکنیم. Food containing carbohydrates is usually cheaper than the other food. غذایی که حاوی قند هست نسبت به دیگر غذاها ارزانتر و چی است؟ گزاف نیست. یعنی which حذف شد و چی شد؟ contain شد containing. خب بچه ها، 3 جمله شما براتون تکمیل کردم. چند جمله دیگهش مانده؟ 2 جمله دیگهش مانده. شما حتما چی کنین؟ تکمیل کنین. خب 2 جمله دیگهش حتما بچه ها تکمیل کنین، فراموش نشه. این بود درس امروز ما شما. کسی اگه سوال داره، مشکل داره، میتونین که بگوین. اگر نیست کوتاه درس خود جمع بندی کنیم.
سوال نیست بچه ها؟ عالی است. خب بریم کوتاه درس خود جمع بندی کنیم. شاگردان نهایت عزیز، ما شما در درس امروز یک بخش را آموختیم و او بخش دستور زبان یا دستور زبان یا گرامر بود. واقعا درس جالب را ما شما خواندیم، یاد گرفتیم، درس کاربردی بود. ما شما چگونه میتونیم which who that من حیث فاعل و مفعول چی کنیم استفاده کنیم و چگونه میتونیم کوتاه بسازیم. بریم به طرف کارهای خانگی بچه ها. قلم و کتابچه کارخانگیتان آماده، نوشته کنین homework کارخانگی. یک مقاله یا یک تاپیک بسیار ساده. Write a topic about time. یک مقاله راجع به وقت و زمان نوشته کنین. یعنی در مجموع اهمیت وقت یا زمان را شما بیان میکنین. یعنی میتونین نوشته کنین که چگونه ما میتونیم آن تایم باشیم، سر وقت باشیم، چگونه ما وقت شناس باشیم. تاپیک تان یا مقاله تان همین چیزها رو در بر بگیره. خب شاگردان نهایت عزیزی بود درس امروز ما شما. امیدوار هستم درس امروز یاد گرفته باشین. کارهای خانگی فراموشتون نشد، درسایتون هم بخونید. تا درس آینده باز هم یکی دیگه خدا میبینیم. شما رو به الله یکتا و به همتا. قبل از آغاز درس بعدی وقفه کوتاه میگیریم.